خوب دیگر اینا مردم همتون باید خوب بفهمید خودتون که یعنی که رحمان وقتی که نفهمد که در دولت چی میگذره، پس تو چیکار بکنی که در دولت رئیسی دوری؟ وقتی که تو هر یک انسان مسئول است از رعیت خودش، وقتی که تو در خانواده خودت مسئولی، رئیس جماعت مسئول در همون جماعت شای، رئیس رایون مسئول در رایون شای، رئیس شهر مسئول در شهر شای، رئیس دولت مسئول در دولت شای، همین خیلی میروه بالا با بالا. پس وقتی که رئیس دولت باید ای رئیس شهر پرسه، رئیس ولایت پرسه، رئیس ولایت ای رئیس شهر، رئیس شهر رئیس ناحیه، رئیس ناحیه ای رئیس جماعت، همین خیلی بپرسه معلومات جمع کنه، بگن همین مردم هم خیلی وضعیت دارن. پس وقتی تو نمیتونی معلومات، یا آدم بازید رحمانوف در تلفنش مجیب الرحمن داشتگی بدست، همون را قپیدن بردن 8 سال زندان کردن یافتنش، نفهم رحمانوف که ارده اسماعیل جان آورده از روماده است قیمت کرده است، رحمانوف نفهمه که 7 دختر من چند هزار داماد دارم، نفهمش، نفهم رحمانوف.